باشه. آقا یه سوال من آقای رجبی دارم. بگو. الان به من گفتن زود و دیر و اینا میان. آقا میگن ایشونو توی برفک بعد کالربار هم نشون میدن. من خودم دیدم دوبار. من به جان میگن نگاه کن اینجا نگاه کن بعد میگه رو دیوار آقای رجبی اینو. اولا من غذا رو توی ارتفاع 2203 متری از سطح دریاست. ارتفاع اون ایوونی که میخوایم غذا خدمتون باشیم. فقط جسارت الان این ارتفاع رو با یه حالت فخری ها آخ نه میگم انباری هایی نمیخوام. نه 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 ارتفاع اموی ما باش میاد بالا میفته به حالا امروز امروز نه یار بیا من شما بالا برج میلاد به شما ساده بیچ میاد. ارتفاعش 2203 متر جی پی اس داره. حضور دوستان عرض کنم آقای لولایی آقای صادقی برای پیش غذا اونجا چون ما انگور زیاد داریم و برگم زیاد داره نه برگ جلو شما نمی‌ریزیم دلمه است اشاره دلمه استش و دو روز اونجا باشیم نهار ایرانی نهار باشیم انشاءالله اشتهامون باشه واسه نهارم آره نهار برای این نهار من آبگوشت نظر گرفتم و همراه با معرفی یه غذای محلی اونجا به اسم والک پلو خوردید حالا؟ نه والک گیاهیه که تو ارتفاع مثلا 2000 متر بالا در میاد دهاتی اونجا درست میکنن خیلی هم خوشمزه است و درست کردنش هم خیلی هنر میخواد پس یعنی شما هنرمندین که درست دیگه من زیاد دوست دارم همش دارم فخر میفروشم والک پلو زیاد دارم بعد شما خلبانی میخواد اصلا شما غذای اصلیتون دوتا؟ آبگوشت نه والک پلو کنارش میخوام فقط معرفی بشه این چیزا یه ذره تحقیقاتی داره واسه اون محل خودتونه اگه نه نه مربوط به حاشیه البرج ما هم آبگوشت رو میبینیم باشه همونو اصلی همونو ببینید ولی والک پلو مربوط به حاشیه جنوبی البرز هستش حاشیه شمالیش که استان مازندران گیلان است ندارم والک پلو ولی حاشیه جنوبی از سنگسر تا مثلا هشتر اونجا همه جا داره آقا ما یه تایران گفت که یه غذا یه دسر درست کرده بودن هزار تا غذا ایراد از همون گرفتن شما 400 تا محله رو گفتی من میگم والک اینه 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 میاد تو پلو تمام شد اما موافقی برو بالا این که ما حساسیت اینا بهش ندیم چی تضمینی هست نه اصلا تضمینی هم برای انتها و پیش دسر هم بورانی اسفناج و اوف باری کرد همین ژله هم اگه باشه خوبه ژله هم باشه خوبه ما خیلی دوست دارم ژله باشه چرا به ژله علاقه داری؟ انتهاش لیزه خلاصه به بشوده بره پایین اینه اگه دوغ هم میتونه داشته باشه یه نوشه یعنی دوغ بله دیگه نوشیدنی که دیگه دوغ اونجا یک شیر و ماستی داره ماست و اینا هم جا به اندازه همه هست بخوابن چون بعد از دوغ و این سیستم عملی که شما گفتی و قشنگ چیز میره بالا باید بخوابیم یه بادی هم میزنه آره همین جایی که میبرین احیانا کلسترول میره بالا کم که نیستش که نه نه خونه از خونه خودم We'll be right back.
نه اونا زیتون نیستش سروش جان، اونا میگن گوجه سبز ولی اصطلاح غلطیه. آلوچه که سبزه، اسمش آلوچه سبزه. گوجه از کجا اومده معلوم نی، بهتر بگیم آلوچه سبز. اینجا به صورت وحشی در میاد، خیلی هم ترش و سفت هستش، ریز هست تقریبا، بنزه همون زیتون که شما میگینه. این رو من شور گذاشتم، اینا رو بغل آبگوش پس صرف خواهد شد. حتما حتما، گرچه 10 روز گذاشتم، ولی شما دیدید وقتی به آلوچه سبز نمک میزنید چقدر خوشمزه میشه. این نمک یه ذره میره تو جونش، انگار خود درخت این نمک رو گرفته. بسیار من چون خیلی شما خوش صحبتی میخواین کاراتون رو بکنین، همش من دارم میپرسم. بله بله. اولا یه دستیاری داریم به اسم مهدی که باباش دایی بچه هاست، خودش پسر دایی بچه هاست. مهدی جان بجون بیا بابا جون. آقا مهدی دستیار منه. به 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 سلام علیکم. اولین کار که باید کنیم مهدی چیه؟ دستکش. دستکش شروع کنیم. بیا اسفناج هستش، اینو تفت دادم، خیلی کارا انجام دادم که مهمونا میان سر دیگه نخورونن، بریم بیزر برای خوردن و توضیح. چیه این اسفناج؟ یه اسفناجه، این رو تفت دادم، تقریبا آماده هستش، یک کم دیگه جا داره. و متی این چیه؟ این متی این زحمت رو شما باید بکشی. سیر رو یه ذره سیر میخوام قاطی اسفناج کنیم. سیر رو یه کمش این کار رو انجام دادم. یه خوره دیگه متی با این رنده یه حالی بهش بده. فکر میکنم زیاده ولی بذار ما دستمون به کم نمیره. اما این رو من آماده کردم. آب گوش میدونید غذایی است که باید آروم آروم درست بشه و تا قوام بیاد. من توی آب گوش قدری چیز رو هم میریزم، گندم، برای اینکه لعاب میندازه گندم، بعد باحال میشه. ضمن اینکه نخود و اینا رو از قبل باید خیس کنیم، این کارا رو انجام دادم. جناب رجبی شما درباره گوشت صحبت میکردین، خودتون دارن گوسفند کشتین؟ من یک بار تست کردم. یعنی کشتن گوسفند کسی تست میکنه؟ نه، یه جایی بنا بود که قربانی کنن، گفتم بذارید من این کارو کنم. گوسفند رو خوابوندیم، نشستیم روش که ببریم، بعد دیدم نه کار من نی، یعنی سیستممون 442 به درد این کارا مال این حرفا نیستیم. معذرت خواهی کردم، گفتم آقا قصاب بفهم این رو خودت ذبحش کن، من این کار نکردم. ولی در حد مرغ و نه واقعا نه، ولی ماهیگیری چون سطح کرج بودیم ماهیگیری زیاد کردیم. گنجشک هم جوون بودیم خیلی میزدیم و لب باغچه سرشون بشه گنجشک رو از ما درست کردن. آره تو روستا این گوشت به هر حال محصول همین روستا هستش. آب چشمه رو خورده و علف گفت من علیف مرغزاری بودم در زلال روزها آسودم. این گوسفندش میگه سنبل و لاله و سپرغم نیز هم با هزاران ناز و نخوت بودم. بردشور کردیم ایتی دماغ دماغ آه این وقت این آه خیلی دماغ خودش یه دونه جعبه دست من کاغذی یه ماشاءالله هم باید بگردی میخنده میده متی اون چیزی بیار حالا داریم صحبت میکنیم. آقا فقط غذا هم فراموش نشه. نه نه غذا همه چی نگرانم هم که دوباره نه همه چی آماده هستش. خب متی من تا قبل من رو برای گوشت آماده کنم شما یه چیزی هم که توضیح داده بودم توی آب گوش میریزیم گندم هستش که البته این بلغور گندمه، خود گندم هم بریزین از بین میره، لعاب ایجاد میکنه، بسیار بسیار خوشمزه میکنه. داستان البته هم دارتون نره دارچین، اگه دارچین باید یک قلم دارچین بندازیم که بعد در بیارید قاطی گوشت کوبیده نشه. قلم رو مخصوصا میگن بزرگتر باشه که راحت تر از لای آب گوشت جدا بشه. خیلی خوب مهدی این دو شما ماستشو اضافه کن همینجا. ماستو بشه این اضافه میکنیم؟ ماست رو اضافه میکنیم با این بورانی با ماست. یه ذره من همینو بذار اضافه کنم مهدی، یک ذره زیاد بورانی و ماستتون با گوشت نگیره حالا. نه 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 عجب چیزی این به اصطلاح سیر تازه هستش، یا میکنم بستشه سیر تازه است و این رو به همون جاتی کنم. غذا بنا بود پیش غذا دلمه باشه. بله دلمه باشه، بس انگور خود غذا آب گوشت باشه، برای اینکه روز هستش و تخت و دیگه آب چشمه و گوشت کلوان دیگه، چرا آب گوشت نباشه؟ چرا عاقل کند کاری که بازید به کنان قمت؟ آب چشمه است داریم میریزیم آقای سروش. ارتفاع این ارتفاع 3200 متر داره میاد. اینا رو میگم مستند ها، یعنی اصلا شوخی نمیخونم، یعنی باور کن من به دلیل علاقه که به کوهستان دارم تمام این ارتفاع رو
آی رجبی جان، این هی ارتفاع ارتفاع میکنی؟ این ماشینی که تا این ارتفاع میاد بالا چی هست؟ ریانشه، ماشین من چیه؟ بله به ما چی میاد؟ صدا بردار یه جای شهرستان فیلم برداری داشتیم، خب کار کم، یعنی اوقات فراغت زیاد داشتیم، گفت که بیا تخته یادت بدم، گفتم ببین من چیزی که بر اساس شانس باشه چند بیاد، بعد من نگاه کنم تخته بچینم، وقت دادم میگه نمیدونم چرا، شاید به خاطر مثنوی خوندن زیاد اینجوری شده، واقعا تأثیر داره در شخصیت آدم، در نحوه نگرش آدم به جهان، به دور و بر، که حالا من برای چی مثلا این کارت ها، این شطرنج رو هی نگاه کنم، شطرنج باز یک ذره ذکاوت توش هست، یعنی حتی یک ذره نه خیلی، اینکه برنامه ریزی میکنی، اما چیزی مثل تخته و خیلی چیز دیگه بر اساس شانس میتی. الان درسته؟ التفات بفرمایین لوازم دلمه رو بیار، لوازم دلمه رو بیار، من باید حرف بزنم، قربونت برم. بعد موسیقی چی گوش میکنین معمولا؟ سنتی گوش میکنم، بیشتر سنتی، خیلی علاقه دارم به صدای دوست از این اساتید موسیقی قدیم و جدید، اصلا توی ماشین سی دی گل‌های رنگارنگ رو دارم، مرحوم محمودی خونساری اینا رو از ارتفاع 2000 رو 17 متر پایین تر دیگه چیدم از بالکن و آبم که آب همینجا رو خورد، ما حفظیم ارتفاع اینقدر، آب همینجا رو خورد، آب چشمه هستش از ارتفاع 3200 متر. و این که میگفتم شوخی نمیگم، واقعا ارتفاع سنجی کردم همه اینا رو، چشمه ای که اونجا جی پی اس دیگه، بله بله با جی پی اس رفتیم اونجا، چشمه ای که اونجا نظر گرفتیم رو دیدم که به چه صورته. متی اگه غلطه بگو، غلطه های غلطه، همون کافیه، همینجوری کافیه، شما جمع جورش کن، دست در نکنه پیچوندنش با شما. واقعا ارتفاع سنجی کردم تمام اینا رو. آره پیچوندن هست این آقای رجبی؟ در خیلی از موارد، در مورد خبرنگاری آره، یعنی یه موقع مثلا 25 تا خبرنگار ساعت 12 ظهر 26 زنگ میزنه، چجوری میپیچونین؟ میگم من ببخشید اوکراین هستم، در خیلی از موارد یه بار مجله خانم مجلاتی که آقای شجاعی مهر بود، ایشون زنگ زد، چون چند تا خانواده داریم نمیدونم کدوم میشه، من گفتم که اوکراین هستم، بعد گفتن اه جدی که، گفتم یک بار دیگه میان، بعد الان تماس شما بر ضرر هم میشه، اینجوری حساب میشه اینا، گفت خیلی خوب ما بعدا تماس میگیریم، خداحافظ خداحافظ. بعد یک روز دیگه دیدم زنگ زد، این یک محمد گفت سلام آقای رجبی، از اوکراین تشریف آوردید؟ گفتم آ اینو گفتندش، گفتم بله اومدم، ولی اجازه بدید من دو سه روز تماس بگیرم، میتی متشکر که اوکراین رو جمع جورش کردیم. عجب این شکلی پیچوندن در این حد. خب واقعا یه موقعی آقای سعد شما باید فسفر رو مصرف کنی، این که میگم 25 تا، خب خیلی مجله و چیزای زیاد داریم. مایه دلمتون هم بفرمایید چیه قربان؟ بله برنج هست و لپه فقط چه... نه خب سبزیای معطر هم توش خاطی کردیم. از چه ارتفاعی؟ در ارتفاع همون 2200 به بالا، چون واقعا از این بالاتر چیدیم. یه باغچه من اینجا دارم که اینا رو واقعا تو باغچه خودم میکارم، الان از تو این باغچه که این محل کار زیاد بزرگ نیست باغچه، ولی گوجه فرنگی، گوجه فرنگی از این کوچولوها، گیلاسی، گیلاسی میگن، سالادی میگن کوچولوها، فلفل شیرین، کدو سه جور، یعنی کدویی که بعضیش رو از برلین خریدن فیلم سینمایی داشتیم، کدو مسمایی خودمونه، کاملا نارنجی، عکسش رو دیدم حالا کاشتم، عجیبه این بسته‌ای که گرفتم فکر میکردم توش پره، هر کدوم درست 9 تا دونه تخم کدو بود، از این 9 تا دونه چند تاش پوک بود، 3 تاش در اومده، این 3 تا رو ما تکثیر میکنیم و کدوی مسمایی کاملا سبز، کدوی مسمایی که تو ایران هست سبز روشن است. ورزش چی؟ حالا ورزش هستیم؟ به هر حال ما بزرگ شده اطراف سمت کرج هستیم، ورزش های آبی مثل شنا، اسکی روی آب، اینا رو واقعا اسکی روی آب؟ بله بله شما؟ بله بله اسکی روی آب خیلی اصلا من یادم مثلا 13 سالم بود، خب تیم ملی که موقع نبود، یه تیم درست شده بود که مثلا میرفت حتی جایی که افتتاح، مثلا افتتاح یکی از اسکیلای بندر انزلی اسکیای نمایشی بعد انجام میدیم، من کوچولو بودم میرفتم، یه اسکی بود به اسم پیرامید،
یعنی دو نفر پایین وای میستادن که قایق اینا رو میکشید، من یه پرچم ایران میرفتم میرم بالای دوش اینا وای میستادم، یعنی به هر حال وارد بودیم. آقای رجب خالی نبندی برامون؟ نه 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 سر و عکساشو بگردید. به جون امانت هم قسم نخوردی هر دفعه؟ نه به جون امانت، نه به جون امانت، نه نه واقعا اینا که میگن خود دلیل نداره دیگه با این محاسن سفید بخوایم دروغ بگیم. به جون امانت یه کار اولی بیاد بگه من یه کار خوبیه و شما بیاید بهم کمک کنی، لطف کردی فیلمم بهتر میشه، میخوام مجانی بازی کنی، بازی میکنی یا نه؟ واقعا بسیاری به شرایط داره. من تا پارسال مثلا سالی یک فیلم کوتاه بازی میکردم، یه جوری حمایت از بچه های فیلم کوتاه هستش، میتونه به درد نمیخوره اینا رو چی چیدن نمیدونم، یه کار فیلم کوتاه انجام میدادن، ولی معمولا این کارو نمیکنیم مجانی بازی. آخه چه دلیلی داره؟ یعنی کسی نباید انتظار داشته کسی مجانی کار کنه، خوشگل نیست. من فکر میکنم بهتره که کسی واقعا مطرح نکنه این رو. به جون مامان. hey. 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 آیا یادم اولا که شما وارد این عرصه شده بودین تو مطالب درباره شما نوشتن یک نابازیگری که خیلی خوب در واقع نقشش رو ایفا میکنه، دلخور نمیشد این بهتون میگفتن نابازیگر؟ اول فکر میکردم توهینه، مثلا نابازیگر، نابلد، بر وزن اونا حساب میکردم. بعد یک بار یادم آقای ایرج کریمی که عمرش دراز باد منتقد خوبمون در یک از این مجلات نوشت نابازیگر بازیگران، یک کمچی چیزی اسم تیترش بود، نابازیگر بازیگران. بعد توضیح داده بود مثلا اگر باید اینا که با کلاس بازیگری میرن حواسشون جمع کنن، اگر به همین منوال پیش بره افراد مثلشون میان جاشون رو میگیرن، یعنی نابازیگر بازیگران. یه خورده حالا بعد زوم بشیم ببینیم، دیدیم تیتر قشنگیه. و بعد یک بارم کیانوش عیاری یک تعریفی از من کرد، خودش به من زنگ زد گفت بانیفیلم رو بگی بخون. گفتم گرفتم خوندم دیدم نوشته، سوال کرده بود که بهترین بازیگر ایران از نظر شما کیه، ایشون گفته بود مهران رجبی. بعد خبرنگار گفته بود که این همه بازیگر خوب داریم، چرا شما ایشون رو نام میبری؟ گفت اون چی که در بازی ایشون میبینم عدم حضور هنر، عدم وجود هنر بازیگریه، و از نظر من تمام توان و مزیت یک بازیگر یعنی این، یعنی هنر بازیگری ارائه نده. من بعدم بهش زنگ زدم که این الان تعریف بود، تمجید بود، توهین بود، چی بود؟ گفت نه همینه، یعنی شما وقتی میای هنری ارائه بدی اسمش، یعنی یک حالتی ارائه میدی اسمش میذاری هنر، این پیچش ها و فلان و اینجوری با قبقب برگردی صحبت کنی و این، گفت از نظر من خیلی بده. گوش داره قوام میاد، یعنی حالا یه ذره گوشش باید کار بشه، ولی یعنی باید بجوشه، ولی رفت تو مایه های این که بره بسه آماده شدن. آقای بهران خان جان، شما برند بازین؟ نه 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 نه، من لباس مارکو نمیدونم اینا اصلا حوصله پول زیاد دادن برای اینجور چیزها ندارم، چون خب گرچه برندها جنسشون هم خوبه برای برندشون دفاع میکنن، ولی یه موقعی از نظر من قیمتا نمیارزه، خیلی گرونه. یعنی مثلا یه موقع یک شلوار مثلا 4 میلیون تومان، بعد خصوصا برای منی که یه موقع تو فیلم آقای رضا جودی میگه کت شلوار چی داری بیار، بیاد بعد تو خاک و خل راه بریم با اون کت شلوار، من سعی میکنم لباسای ارزان‌تر بگیرم که استفاده حرفه‌ای هم داشته باشه. بهت اینجا بیده اسمان بیکش. خب چقدر مونده دیگه الان غذا؟ چیزی نیست الان غذای ما، ببین دسر آماده هستش، دسر آماده هستش. بهت یه دستمال اونجا رو بکش بابا جون که چربی نگیره. خب دسر آماده هست. مهتی دستمال هم که خالی میکشن؟ بله دستمال خالی. اینو بردار بیار، اینو بردار بیار، اتک رو بردار بیار. اتک چی؟ پلاس. پلاس. این اتک پلاس اسید نداره، وقتی اسید نداره مناسب فضای این شکلی. التفات بفرما از این استفاده برو، از این استفاده برو، برو قلول شکل. این اسید نداره، اون رو هم سلامت نگه میداره زمینی که به مقصد میرسی. ها ماشاءالله. نظرتون رو درباره چند نفر مختصر مفید به من بگی. بفرمایید. راه با همون بیان سلیس و زیباتون، علی صادقی. علی صادقی
من فکر کنم وظیفه شناس‌ترین بازیگری که من دیدمه بدون اغراق، به این دلیل که یه جایی اسمش بد در رفته، میگن مثلا سه روز آخر کارو میخوابونه یا جلوی دوربین نمیاد، میگن که مثلا پولمو بده. این خیلی طبیعیه، یه کسی که حقش رو میخواد بگیره ما نباید بگیم که این آدم بدیه، چنانچه بنده روحیه ایشونو ندارم، میلیون ها تومن تا حالا ضرر کردم. بعد از مثلا 5 سال عین گدایی کردن، آقا چکو ببرم بانک، آقای اسمارو بیب، آقای بیب نی آخرشه، آقای چکو ببرم، نه مهران جون ببین ایشون، من یکی کاری که یادمه، یکی دو روز مونده بود تموم بشه، خب کار قشنگ پر بیننده، خب بله مردم دارن لذت میبرن، تهیه کننده داره یک کار خوب تو پروندهش ارائه میده، خب پول تو باید بده، چطور علی صادقی همه وظایفش انجام بده، از خونه پاشه بیاد سرویس بشینه سر خیابون بغل چیز عکس فلان هوا گرم همه اینا درست، احیانا 4 تا متلک باید بشنوه، همه کار انجام بده. تو بند قرارداد یه بند هست که ایشون هم این قصه رو پرداخت کنه، اون چرا پرداخت نمیشه؟ حق با کیه؟ حق با علی صادقیه. لذا خودش میدونه چقدر دوستش دارم، آدم بسیار خوبیه. حمید لولایی چهرهش رو من نگاه میکنم به نظرم اینجوری میرسه یک آدمیست که یه حکمتی در کار داره، یه جور دورنگری، یه جور آرامشی، یه جور نگه کردن عاقلا در صفی به خیلی از این جوونا که حتی هیجان دارن اومدن فکر میکنن چه اتفاقی میخواد بیفته، ایشون این نگه کردن رو داره و این وصل به یک اندیشه آرامی. کیانوش عیاری بلاشک به نظر من کم‌حاشیه‌ترین و بهترین کارگردان نیمکره شمالیه. رضا میرکریمی سالمترین، مؤدبترین، منطقیترین و نمیگیم فهیمترین، ولی آدم فهمیدهی است در و البته یه جورایی من بهش بتکارم بر. یوسف تیموری دلبر و جانان من برده، دل و جان من برده، دل و جان من دلبر و جانان من. یا یک شعر دیگه است میگه نگارینا دل ما را چرا کردی به خون رنگین. اینو 16 جور میشه نوشت، نگارینا دل ما را دوتا چرا کردی به خون رنگین، 16 جور دل ما را به خون رنگین چرا کردی نگارینا، نگارینا به خون رنگین دل ما را چرا کردی، دل ما را نگارینا چرا کردی به خون. این یوسف تیموری همه جور هستش، هر جور بنزی 14 سپا میاد پایین. عجب جایی یوسف. نه آره خیلی خوبه. سلام سیسید بالا کود. سلام سروش، خیلی خوش اومدی. خوب هستی آقا؟ درست اومدی آقا سروش؟ بله خب کجاست خونه آقای رجبی؟ آقای رجبی خودت الان داره به خدمتتون داره میاد استفاده. به به اولاق داری میاد. ببین یه استادی میخواد سرازیر اینجوری بیای دست درد تا آقای رجبی. حالا شما خود سلام علیکم. اولاق آفیش کردی برای ما؟ الان با اولاق این سربالاییه. شما میدونید سلام علیکم. سلام حال شما خوبه؟ سلام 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 دوم تکون میده پاشوان خوبی شما سلامتی این حال سلام شما خوبه؟ آقا ببخشید آقا دو تا اولاقی اسب اسباره اون الان کره اسبه بود شما سیاد سربالایی ما شرمنده شما نشیم این همراه اومدیم اینجا رو دیگه مهمون ما باشیم با اولاق اینجا که دیگه بگیم پس بدین دستم که بگیم یه صد میل شیب داره آره صد میل اینجا خوبه صد میل هم با اولاق هم بفرمایید خب بریم خیلی خوب بیا اینجا بیا اینجا آقای رجبی علی برو سوار اسب بشو خب اون استر بیا سوار اسب من پیاده میرم من اصلا پیاده نه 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 آقای رجبی ما اینو برای دوباره این چیز ناقابل شیرین کام بشی من همینجا تعریف من دو بار سوار کردم یه خیلی شما رجبی چی سوار هم اینو بده من شما فکر نمی‌کردی ما تو محله شما فامیل داشته باشیم بیا اینجا بیا درسته آقای رجبی بله همینجا متعلق به شما است برو برو دیگه جایی نمون برو دیگه نمون برو با همین اولاغا با همین اولاغا اولاغ در افیلی فرمون بده یوسف فرمون بده دور بزن علی رو بیاییم بری بیا ها چقدر منظمه آی دو لگی سرشون گیم بر اجازه بده آی رجبی گفتیم این صف کنه آه گفتین اولاغا اسمم دارن بله اینا آهوه
اسم این آهوه. کدوم آهوه؟ مال علیرضا است. همین اسب 3 ساله استش. این پیرخره تا اونجایی که من میدونم. این پیرخره متعلق به همین مال کی علی دوستی؟ مال علی یاری همسایه. مال آقا یاریه. این هم مال مشنقرلیه. اسمش چیه؟ اسمش سفید برفیه. آقا این هدیه شما فرمون سفید برفی برای شما. چند سال عمر میکنن اینا؟ اینا یعنی چند سالشه؟ 10 سال. این 10 سالشه؟ چیزو پیر شد. آره. ولی آهو رو نگاه کن. بعد چیزه چرا فرمون آوردی برای آقای رجب میکنی؟ این هدیه بود که دیگه من از دستم برمیاد. چون گفتم دست فرمونش خوبه. من میخواستم خودم بپیشونم. گفتم ولش کن بذار فرمونو بیارم خودشون بپیشونم. بعد اینکه با اینا میشه بریم بالا یا؟ نه دیگه آخرش دیگه پله بخواهیم. یادش ما تازه داریم حال میکنیم. نوش مشکل قربون شما. آقا جون با وایس من بیادش. آقای لوله صفو کمکتون کنم صفتون. این مرسی. بذارید اینا رو بکشیم. اگه اجازه بدید کار با ما نداشته باشید ما اینا رو آماده کنیم برای مهمونا. بریم؟ بریم. من ترشی ها رو میکشم مهدی. یه ترشی جدید آوردم. این ترشی گوجه فرنگی هستش. حالا ترشی که معروف تو بازار است بندری، اینا یه خورده با هم فرق داره. ترشی گوجه فرنگی، ترشی بندری. اصولا من واقعا ترشی خور بسیار بسیار حاذق و حرفه‌ای هستم. انواع اقسام ترشی ها رو می ترشی فلفل سال قبل بسیار زیاد گذاشتم یادم رفت با هم بیارم میخواستم بخرم زورم اومد گفتم بذار ترشی خودم باشید خصیص نای رجبی؟ نه نه خصیص نیستم چون ترشی فلفل زیاد گذاشتم دوست داشتم ترشی فلفل رو به این بندری نذاشتم خریدم اما اون رو دوست داشتم خودم داشته باشم ولی واقعا خصیص که نیستی نه؟ نه برای چی خصیص دست و دلباز دست و دلباز بله ببینم ایتون آقای رجبی ببین دست و دلباز شک نکن گفت که کفر چمنی گزاف آسان نبود ابو علی سینا میگه کفر چمنی گزاف آسان نبود محکمتر از ایمان من ایمان نبود در در یکی چمن و آن هم کافر پس در همه در یک مسلمان نبود بزن قرمو از صبح تا حالا 50 دفعه این در زده چی عزیز من آقا مزاحم شدیم ما عرض این بود این گوشی منو بدین ببینم پیامک زدید چی اومده همین پیامک فکر میکنی چی برات اومده آیه رفیق دارم اسمش حشمت قند یا باور کن 10 تا رفیق اینجوری داشت اینجوری بازم نه دیگه عزیز من جسارتا من یکشو خوندم میگه این یارو بود میخواست بره تونس نتونست خب بالاخره تونست جان نخند آقا نخند عزیز من نمیشه چیه هی در میزنی میگه گوشمو بده گوشمو بده آخه یه حرف 100 بار که تکرار نمیکنم شما 2 دقیقه بشین ببین حوصلت سر میره یا نه بابا ما شدن که نیستیم آدمی اجازه بدین جناب سرگرد بیاد چشم شما اجازه بدید من برم اگه کار داشتین تلفن بزنین 2 سوت موتور دارم خدمت میرسم فرار که نمیخوام کنم که درزم هر چی هم میدونستم نوشتم اونجا چی نوشتی آخه من همه رو خوندم 9 صفحه خوندم تازه رسیدم به 9 صبح یعنی چه آخه من صبح بیدار شدم بابا خود ایشون فرمودن هر چی میتونه از اولش بنویس من هم نوشتم نه عزیز من شما قضیه رو شوخی گرفتی اگه این بار درزت باز نمی کنی بله بابا چه رنگی آزاد این خونه گنجش کنه نگاه کن تو رو خدا نگاه کن نمیشه اینجوری گرفت دیدش ولی بی نظیره به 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 بی نظیره میگی امتیاز شم میدی بله گفت واقعا برای امتیازگیری که معلومه قیافه هم برای امتیاز کار نکردم زیاد گفت به نظر میاد برای امتیاز کار کردین خب گفت سوز عشقش پخته و پرداخته کاسه از چشمان عاشق ساخته عمق آلو از بخارا داده است لیمویش ملای صدرا داده است زیرش از مطبخ شاه ولی شعلش از غیرت مولا علی سوز عشقش پخته و پرداخته کاسه از چشمان عاشق ساخته این شعر مال استاد شهریار 114 بیت بی نظیر مدی جان اینا رو اونجوری میبریم با تکنیک گوش کوبیدنی حالا میریزم این تو برنامه اینجوری میبریم آره گوش کوبیدنی هم برای تکنیکیه گوش جویدنی از تکنیک دو تا تکنیک داریم در آبگوشی که گوش کوبیدنی یکی گوش جویدنی اونجا میذارن خودشون میجوان خیلی خوب ما از حضور شما خداحافظی میکنیم مهمونا منتظرن قربون شکل ماهتون بین دو ابروتون رو میبوسم ای جای باصفایی
اسمش چی بود اینجا؟ آهو. آه اسم کی؟ نه اسم این اینجا رو نمیده ولی بچه آهو رجبی... بود و سفید برفی و نه نه آقای رجبی گفت به روستای کلبان. کلبان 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 اینجا آخرشه دیگه در ارتفاع بالای 3000 متر از سطح دریا ولی ای کاش بچه ها رو میگفتیم میام بالا میشه ارتفاع زیاده خدایی اکسیژن زیاد بشه آقای رجبی اینقدر فعاله این بدن سالم میاد ارتفاع بازن چی می‌خواستی بگی داره اکسیژن تمیز آقا صادق یه نفس عمیق بکش ببین اصلا اینجا اکسیژن اوف ترکون مغزمو خدایی آید من نفس عمیق بکش ولی من حالم خراب میشه هوای تمیز میخوره به عادت نداره ریمون حالا تازه ما دماغ کوچیکه اگه دماغ آقای رجبی داشتیم نفس می‌کشیدیم که دیگه دماغ خیلی هم کوچیک نیست از ما کیپ میشه ولی کوچیک میگن که خودش نیست بعد این پارتنرش هم که پسر داییه بچه هاش میشه شبیه جوانی آقای آریاس همشه آریا شوخی شوخی با آقای آریا هم شوخی نه میکس آقای آریا و این صدای چشمه تو آقای بگرم آب هم نه این سبی درفی آمونی رفتن اتمالا دستاشونو بشورم نه اینجا رودخونه داره دو آقای رجبی داره حسابی داره آشپزی میکنه آقا سلام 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 من بشینم اینجا ببخشینا بو مرد یه بخش اونجا داشتیم بو مرد اومد زنده باشیم بوی مرد اومد آقای رجبی من فکر کنم این مالا هم اینجا باشه این مالا هم اینجاست این آره گیلاس خودمونه و تکباره و بی نظیره دیگه اصلا صرف محکم خوب ببین اگر یه دونه کرم توش پیدا کردید جایزه دارید آقا تکبار یعنی چی؟ یعنی تکبار یعنی بعد درخت درشت آره کم بار میاره وقت مثل دست در سلام سلام دست شما در نکنید آقا ببخشید من غیبت میکرد نه نه بسیار در خوبیه وقتی میتونید غیبت کنید یعنی گفتم شبیه ولی حال میدید میدازیم بیرون گفتم شبیه مال آقا رجب اشکال نداری اینجوری میدازیم نه میوه میشه میوه اشکال نداره میوه میشه باقه خودمونه اصلا مشکل نیست آره منم الان میخواستم بگم شما دست شما دست بارها بارها بهتون گفتن نیومدین بارها رو بردن بعد اینا کرایه چقدر میشه مثلا چقدر بهشون میدید روزی 50000 تومانه اجاره یعنی کارکرد یه اولاغ در روز 50000 تومان هست بعد تو حساب می‌ریزی کارت به کارت یه خاطره رو بگم این خونه رو می‌ساختن اولاغ بانک اولاغ روزی 15000 تومان می‌گرفت بله یعنی دلار 800 تومان بود روز 15000 تومان اون موقع بود بله دلار 800 کارگرم روز 15 تومن یکی از این کارگرها یه اولاغ داشت و خودش روز 15 تومن خودش یه روز 15 تومن اولاغ من سر هر ماه میرفتم ایوون خونش میشستم میگفتم خیلی خوب 15 ضرب در 30 باز 15 ضرب در 30 اولاغت بعد ماه دوم گفت آقای رجبی هی ما هیچی نمیگیم هی تو همینجوری داری حساب میکنی آخه گفتم مشکل چیه گفت تو میگی اولاغت روز 15 تومن خودت روز 15 تومن گفتم مگه قرارداد اون خدا شاد گفتم مگه قرارداد اون این نبود گفت خب قرارداد اون این بود ولی خواهید اون هی نگو هی میگه 15 تومن اولاغ 15 تومن گفتم خیلی خوب ما خواهید کار کنیم اولاغ روزی 5 تومن بگیم خودت روزی 25 تومن گفت خوبه این خوبه آقای صادقه اون دوربینه چیه بقل دسته؟ اینو من اومدم اینجا بود بویا عمران جا عمر بچه ها رو میگیره ما خب تو بک دیدیم کوه زیاد داریم ولی لذت نمیشه مال پسرت باشه نه من خودم خریده بودم از کردستان ولی شو ببینم چیزی هم دیدی باش آره آره خلاف شهر نه نه باور کن ریواس رو برو در میاد اینجا نگاه میکنیم قصه میخوریم فقط ریواس رو نمیشه وصله با استخاریه مال ارتش روسیه است یه دورایی میوردن تو خیابون میفروختن وسایل های چی مالش روسیه برای برج میلادم بری این چیزا هست دیگه برای زاکسی های اونا برای برج میلاد نگاه کن اصلا تو ارتفاع خوبه دور اونا هر چیزی که نزدیک به اون زاکسی ببینم چقدر قدرت داره اگه گرست نتونه من برم سراغ شما فقط یه چیز بفرمین قرار بود امروز نهار باشه چی شد شام شد دوباره اقامت دیر میان و اصلا همون دیر و زوده دیگه همون برام من که من زود اومدم ولی نه شما که به موقع اومدی جاده چیا گذشت نه من خود تو زده به اون را تا چیا گذشت من رسیدیم به هر حال اینجوری شده فلان
اما خب حالا کمک چیزی میخوایم نه آبگوشت طراحی کردین برای نهار ولی مقصر خودشون هم شد شام اشکال هم نداره کی گفته حتما آبگوشت و بعد نهار بخورید وایسته زمون درازی مگه سوپ زیاد دیگه هر چی 2203 متر اینجا 2203 الان 5 سانت کم شد واقعا این شکلیه خیلی هم خوش میگذره من آیا رجب غذاتون رو تیکه تیکه یعنی مثلا پیش غذا و غذا و دسر رو جدا میدارین یا همه رو با هم؟ آیا شاید من فکر میکنم چون یه بوده مسافتی هم برای برگشت هستش و دوستان و برای شب است و اینجوری همه رو با هم بیارم بسیار عمالی بله بله همه رو با هم بیارم خورد خوردم میواردیم و دیگه پیش ما نبودیم هم میخواستیم بریم راست میگه اینجوری بهتره همه برای خودتون لایک داشت بعد کمک اگه میخوام آیا رجبی شب خونه ما رو فراموش کن نه خواهش میکنم قربونت برم من برم بیارم آقا کمک نمیخوام قربونت نه منو مهدی این همون ترشی هاست که بی نظیره این میدونی سیاری تو بله زیتون به یه دونه بنداز علی این زیتون بود بله دست شما برم اگه زیتون بود اسم منو بذار یه نوع واقعا انداختم نه چی بود؟ از اسم ایرز زیتون گوجه ترشی گوجه سب؟ ترشی گوجه سب نه شوره شور این همه شوره متوجه نمیشی من میرم پایین خور نگیم ایچ کن داریم اول آفیش رو بدیسیم باید نگیم در نمیفتیم اول آفیش رو در نمیفتیم جنگل رو در نمیفتیم هیچی بهش نگیم رپورتی دید چقدر جونم ببخشید من میام اینجا میشینم برای کار برای که پشت به دوربین نباشم این سبتشو برداشتم یوسف هم اومد کمکتون یوسف اومد یوسف جیب ما رو نزنیم دست دارم آقای رجبی اصلا مهم نیست براتون یوسف کوش نه بیا یوسف من واسه اینم برات مهمه یا نه دیدی خدا آقای رجبی اصلا بابا اونجا منم جزیه گفتم نرو 60 متر ارتفاع داره از یوسف جنگل دره است خیلی خطرناک آقای رجبی 60 متر داره شب خونه ما رو فراموش کن نه واقعا آخه ببین منو باش آقا لباستون باشه من اصلا میدونی که اصلا جای فاده به جون علی نظام اصلا قلبم با ایستاد منو به منو به اون تعجب کردم پوستخمایی که بابا اینجا حساب کن من تعجب کردم واقعا 60 متر پرتگاس اینجا بدنش آماده است ایربگ داره کجا رفتی وایسادی بیرون فکر کردم بالکن است یعنی میمونه بیم گرم بالا کنه بابا جنگل در رفت بابا اینجا 60 متر ما الان 2 متر هم اومدیم بیرون از به صلاح از اون فضای خونه و اتاق درسته؟ الان هیچ چیزی روش نیم جد عوضیتون عوض بگنیم زیرش هم خالیه مرسی بابا اینو آیلاله بگیر یه توضیح من بدم بابت این اسم این والک فلوه ما بنا بود که غذای اصلمون آبگوش باشه والک فلو یه غذای ویژه محلی مختص کوپایا هستش که نه من نگرم میدارم بعد ببینم صحبتش نه من فکرم میخوایی بدید به من اینا توی اسفناج و نه این والک یعنی این سبزیش آه یه نوع سبزیه این سبزیش خودش در حقیقت والکه میتونم بله بفرمایید که همینجا داره ارتفاعات بیش از 2000 متر از دریا خدای آدم ارتفاعات بابا همین نشان میکنم خدای نیست ببین شما کار رو بشقاب رو میران جون یوسف یاد شف به ما بده که ما یه تستی بزنیم دست شما در فقط این والک پلو رو خانومشون درست کرد بله بله از مسابقه جزء مسابقه نبود و تو کاز خدای عمران هم نمیشه جز مسابقه باشه برای خانواده نه اصلا گفتم که این اصلا به مسابقه ربطی نداره برای همین من درست نمیکنم آها خودشون گفتن شما اگه خوش اومد جز نمره حسابش نکنید خوشمون اومد اصلا جز نمره نیست این دلمه رو اگه با این لیمو عجین کنید آقا مهران شما از الان بهت بگم بهتری نمره رو میاد خواهش محمد واقعا گفتم اصلا همه چی تا حالا اوکیه همین جان
اصلا حالا اون که برای قانون قاعده بازی و فیلم اونه، ولی ما اگه نوک برج میلادم خاویار بدیم بازم نمرمون کمتر از شماست. جدی میگم خب ارتفاعش که بالا اصلا ارتفاع نوک برج میلاد چقدر داره رجبی؟ 420 متر ارتفاع داره از 1450 تا به 2000 متر نمیرسه. با آنتنش حساب کردیم؟ با نوک آنتن حساب کردیم بله، به 2000 متر نمیرسه. آلو لیت چطوره قطعا؟ آگی معلومه چطوره دیگه صداشون در نمیاد. آره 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 دیگه دوشکوب میومد این رو یه نظری میکوبوندیم خیلی بیشتر میخوردیم درسته؟ دوشکوب من اونجا ازشون پرسیدم گفتم به خاطر اینکه دیزاین غذایی یه مقدار یه حالتی داشته باشه از اون حالت مثلا توی فکر بودم که این دوشکوبیده بیاد این ترشی رو بریزم لاش آخ آخ گفتی الان کنه دیگه کمی کسی هستش دست درد نکنه همه چی عادی بود ولی واقعا شب میتونید بمونید دست درد نکنه. پس با اجازه که دیگه حرفی نیست بریم که امتیازهای امشب هم بگیریم و خودمون هم بریم. من میرم شما برید اونور. چش زنده باشید. ممنون شب شما بخیر. آی لولای امشب چطور بود؟ عالی بود واقعا. همه چی عالی بود. الان داشتم میگفتم ما نه طاقت گرما رو داریم نه سرما رو. حالا من یه ذره سردم شد یه هوای دیگه خیلی خنک و جالب و خیلی دلچسب و مهمان نوازی آقای مهران رجبی هم که واقعا حرف نداشت دستش درد نکنه همه چی عالی بود. خر سواری اول چطور بود؟ اون که خیلی حال داد خسبی؟ خیلی خوب بود. آره اونجایی که داشت. چی داشت؟ یه شیبی داشت که دوست نداشت ما بیادی اون تیکر بیاییم یه برای ما خر گرفت و خیلی عالی بود دستش درد نکنه. اون تیکه که نمیدونم استدلالش چی بود ولی هر حال کار هنری کرده بود. من امتیاز ده میدم به اون مهران ایشالا که البته میگم نمرشون هزاره ولی دستشون هم درد نکنه و مرسی. یوسف جان جانم به تو بودم شهر هم دارم یه لحظه باشیم دارم حساب بکنم. من بگو خوش گذشت بد گذشت عالی که همه چی خوب بود. کدوم بخش بهتر بود؟ اون بخش ابتداش که داشتن غذا رو آماده میکردن ما نبودیم البته. نه همش خوب بود. خر سواری ها رو دوست داشتی؟ بله به هر حال خود بچه هم لطف داشتن هم سفید برفی هم آقا جان هم پیر اون خرپیره همشون اون تا من ببین آدم ناراحت میشه موقع مثلا یه سری مشکلای خصوصی اینا پیش میاد و اینا با این آدم یه ذره اولش معذب بودن چون خودشون با هم دیگه ذره مشکل داشتن. این فرمونی که برای رجبی هدیه آورده بودی علتش چی بود؟ ان شاءالله که همیشه میگن آخه من دوست دارم حرف تکراری بزنم که چرخش به چرخه ان شاءالله. کدومو بیشتر دوست داشتی؟ هدیه همش خوبه ولی من نکه یه مدت مدید یه بار کن حالا دنبال این بودم که یه دون از این بونسایا بخرم زورم میومد میدیدم خوشگله بعد تنوع هم داره میگی این اون بالای مثلا 150 تومن 200 تومن این هستش زورم میومد ولی خیلی حال کردم آقای صادقی ناور آقای لولایی زحمت کشیدن شیرینی هم که ایشالله زندگیشون شیرین کام باشه اون فهمون هم که نخودی بود دیگه بالاخره خوبه. میگه واسه بازی من راست میگه علیرضا خیلی بازی میکنه. الان علیرضا بهترین هدیه کدوم بود؟ با فرمون چه بازی میکنی علیرضا؟ اون ده بزرگ شده بخواهی ماشین میخوام بوگاتی یه اون تمرین میکنم بوگاتی من بخواد بخواه بچه هستی آقا نزدیک بود که آقای تیموری هم سقوط کنه. خیلی وحشتناک بود. من الان هم یعنی سه چهار بار با خانومم گفتیم اینا نید هیچ کلمه این نمیشه بهش گفت آخه بابا ارتفاع از اونجا تا اینجا چهار طبقه هستش. بعد من خودم معتقدم قد اون نرده هنوز محکم نی میدونست که ارتفاع چجوریه. حالا یه خورده شجاعت هم هست و این کار رو مرحوم پیمان عبدی اگه انجام میداد میگفتیم حالا یکی غیر از بدلکار انجام میده برای ما برای من حکم تأسف داره. میگن تام کروز هم تو فیلم ها خودش اینجور کاراش انجام میده.
تام کروز انجام میده یه آمبولانس اونجا اولا پارک میکنه، بیمه میکنن، همه این اتفاقا میفته، اون پایین رو یه چیزایی میچینن، خیلی اتفاقا میفته. بعد تام کروز نمیدونم همینجوری به نظر میگیره این شکل. الان میگن تو دنیا دو نفرن که اینجوری میتونه، یکی یوسف تیموری، یکی هم تام کروز، این دو نفر خودشون این کاملا. ولی واقعا من ترسیدم، یعنی همون پلانی که واقعا بدن درجه یکی داره. اصلا شما وقتی باش دستم میدین، دستای خیلی قوی ورزیده، خیلی درجه یکیه. واقعا اون پلان اول که دیدم ایشون اومد بالا وحشت کردم، یعنی چیزی گفتیم هیچی نگیم، بذار بیاد بالا، نمیدونه چه خبره اون پایین، بذار بیاد این مر، شاید اصلا بدون اون پایین چه خبره، سکته که سکته بکنه ولش. دو شب دیگه مونده، خونه آقای لولایی و خونه علی صادقی. فکر میکنین کی برنده این مسابقه میشه؟ همینجور رو کاغذ فکر میکنم آقای لولایی حساب شده تر کار کنه، متانت کارش بیشتر باشه، یه جوری به هر حال سن و سالی گذشته از ماها، و فکر میکنم آقای لولایی امتیاز خوبی بیاره. خیلی هم ممنون. علی رضا خان شما صحبتی نداریم؟ نه. تو رو خدا اگه داری خجالت نکش. هیچی. خرم کردن نداریم برید دنبال خر سواسی. این دیگه یکی نصف شبه. قربون شکل ماهتون آقای صحت، دوستانی که به هر حال در 12 نفری که پشت دوربین زحمت کشیدن هیچ وقتم دیده نمیشن، عمرتون دراز باشه. خیلی ممنون. متشکرم. حال عجیبیه حسی که دارم، پیش منی ولی باز بیقرارم، بی خبری چقدر از تو لبریزم، باشی تا قسمتم بشی عزیزم، هرچی تو قلبم.